درود فراوان. تو این ویدیو میخوایم در مورد مدل داده‌ای صحبت بکنیم. ما در اصل توی مدل ویو هستیم و میخوایم توی این محیط با هم دیگه دیتا مدلمون رو ایجاد بکنیم و بعد بریم روی تیبل ویو کلکیولیشن بسازیم، فرمولای محاسباتی بسازیم و کارامون رو انجام بدیم، بعد بریم روی مبحث ویژوالایزیشن. پس استپ با استپ داریم این موضوع رو پیش میبریم. پس اولین استپی که ما بعد از پاور کوئری ادیتور انجام میدیم، میایم تو مبحث مدل ویو، مدلمون رو ایجاد میکنیم، بعد تیبل ویو و بعد بخش ریپورت ویو. خب ما چند تا مدل داده‌ای داریم؟ ما 3 تا مدل داده‌ای داریم: فلت اسکیما، استار اسکیما و اسنوفلک اسکیما. از کدوم مدل داده‌ای استفاده بکنید که بتونید بهترین خروجی رو داشته باشید؟ بریم با هم دیگه توی نرم افزار در مورد این موضوع بیشتر صحبت بکنیم. من امیر هنرمندم. اگر به این سبک از ویدیو علاقه‌مندی، ممنون میشم دکمه سابسکرایب رو بزن و اون دکمه زنگوله رو بزن که اگر ویدیوی جدید اومد در جریان قرار بگیری. ما همونجور که دارید میبینید الان ما تو بخش مدل ویو هستیم. خب جداول من الان اینجا موجوده. از پایین دارید میبینید نوشته all tables، یعنی تمام تیبل هایی که اینجا موجود هست توی پروژه من رو برای من میاره و توی all table میذاره. به صورت کلی خودش یه اتو دیتکتی انجام میده توی اون ریلیشن هایی که بین جداول وجود داره، هم نسبت به اسم ستون هم محتوای داخل ستون. ما کاری با اون موضوع نداریم. من ارتباطاتم کلا حذف کردم. توی پروژه ها خیلی مهمه که بچه ها شما بیاید و از لیاوت های جدا استفاده کنید. توی پروژه ممکنه که شما یک بخشی اطلاعات GIS دارید و جداولی دارید که با اینا ارتباط داره. پس من نمیتونم همه رو بیارم توی آل تیبلز و توی آل تیبلز استفاده بکنم. امکان پذیر هست، ولی از اون ور یک مقدار درک شما رو میاره پایینتر و نیاز داره که زمان زیادی رو بذارید که این ارتباطات رو بفهمید و چکش کنید. خب چی کار میکنیم تو بخش اول؟ ما تو بخش اول میایم یک لیاوت از پایین میسازیم. نگاه کنید، یک لیاوت برای من ساخت. درسته؟ من چی کار میکنم؟ تو بخش اول ما میخوایم از فلت اسکیما استفاده کنیم، یک ارتباط بسیار ساده و کارآمد. ما چرا ارتباط ایجاد میکنیم الان جلوتر دلیلش رو هم بهتون میگم. خب من میام چیکار میکنم؟ میگم من یه جدول کاستومرز دارم، یک جدول سیلز دارم. دقت بکنید، جدول کاستومر و جدول سیلز. کلید ارتباطی بین این دوتا جداول چی هست بچه ها؟ نگاه کنید، کاستومر آیدی و کاستومر آیدی. حالا نکته‌ای که وجود داره، وقتی رو هر جدول کلیک میکنید شما توی پراپرتیسش یه کادری باز اینجا براتون باز میشه، یا اگر بسته است بازش کنید که مبحث جنرال داره و مبحث ادوانس. خب جنرالی که باز میکنیم میگه اسم جدولت چیه، دیسکریپشن میخوای براش قرار بدی. کی کالم چیه بچه؟ کی کالم کلید جدولیه که شما میخواید ارتباط بدید. مثلا من میگم اینجا کی کالم هم چی باشه؟ خود کاستومر آیدی من باشه. اما اینجا نگاه کنید، توی کی کالم شما حتما باید به این موضوع دقت بکنید که کی کالمی که استفاده میکنید یا همون پرایمری کی که دارید استفاده میکنید حتما و حتما یونیک باشه. خب پس من میام رو جدول کاستومرز، میخوام ببینم که این کی کالمی که ما داریم اینجا آیا یونیک هست یا نیست. به صورت کلی من میام اینجا کی کالمو میذارم روی کاستومر آیدی. نگاه کنید، یک
علامت کادر کوچیک و یک آیکون آدمک کنارش قرار گرفت که این کلید اصلی این جدوله. خب ما برای ارتباط این دوتا جدول دوتا مسیر داریم. یکی این که درگ بکنیم بندازیم رو فیلدی که نیاز داریم، درسته؟ یا از بخش Manage Relationships بیایم اینجا. ببینید اینجا خودش اوتو دیتکت داره، میتونید ریلیشنی که هست رو ادیت بکنید یا دیلیت بکنید یا فیلتر بکنید. میام یک نیو ریلیشن میزنم. مزیتش اینجا اینه که بچه با فوکس بیشتر میتونید روی جدول ارتباطات رو ایجاد بکنید. خب میگم جدول اولم کاستومر و جدول دومم سیلز هست. از بالا کاستومر آیدی و از پایین کاستومر آیدی. میگه کاردینالیتی چیه؟ one to many. جدول فرست من و جدول سکند من جفتشون با کاستومر آیدی در ارتباطن که یکیش یونیکه، اولین جدولم، و دومین جدولم یونیک نیست، یعنی تکرار داره. مثال رو ببینید. مثلا من توی کاستومر آیدیم یه دونه آیدی دارم برای علی 201 که توی جدول دومم که فروشمه بیشتر از یک بار این آیدی اومده، یعنی 201 2 بار 3 بار 4 بار تا n بار تکرار شده که خود نرم افزار این موضوع رو میشناسه، میگه one to many. اما میتونید از اینجا هم تغییر بدید. many to one, one to one, one to many, many to many. بهترین ارتباط اینه که یک بخشیش رو one باشه، یا one to one یا one to many یا many to one. many to many ارتباط چند به چنده. توی پروژه ها یه جاهایی ممکنه که این موضوع یه ذره براتون چالش برانگیز بشه. میایم پایین تر تو بخش کراس فیلتر دایرکشن، موضوعیه که اینجا داره به این موضوع اشاره میکنه که جدول اول و جدول دومتون چجوری رو همدیگه تأثیر بذارن. اگر جدول سینگل بشه، از بخش سینگل به، یعنی از بخش وان به منی، شما این موضوع فیلترها اعمال خواهد شد. اما وقتی حالتش رو میذاره رو حالت دو طرفه، این موضوع چه اتفاقی میفته؟ میگه هر دو تا جدول رو هم دیگه تاثیر بذاره. یعنی اگه من فیلتری استفاده بکنم چه از جدول دوم چه از جدول اول، روی جداول من تاثیرگذار باشن. خب من همین حالت سینگل رو قرار میدم. پایین‌تر نوشته make these relationships active. همیشه پاور بی یه دونه، ببین ممکنه که بچه‌ها توی جدول شما یه کاستومر آیدی باشه، یه نیم باشه، یا یه اوردر دیت باشه و خود کاستومر آیدی باشه و دو تا کلید ارتباطی داشته باشید. همیشه پاور بی یکیش رو اکتیو براتون نگه میداره که شما وقتی فیلتر میکنید از این مسیر استفاده میکنه و از اون مسیر اکتیو استفاده میکنه. اما چرا دی اکتیو رو قرار داده؟ دی اکتیو برای اینه که بچه شما بتونید میجری بنویسید که از فانکشن use relationship استفاده بکنید برای یک فرمول اون دیاکتیو رو براتون اکتیو کنه و بتونید استفاده بکنید فقط برای اون فرمول. خب میایم چیکار میکنیم؟ سیوش میکنیم و خب مدل داده ما شکل گرفت، ارتباطمون شکل گرفت. میبینید دقیقاً داره میگه one to many و من از اینجا کلوز میکنم. ارتباطی که ایجاد کرد اینجا مشخصه. اینجا هم توی پرپرتیسش داره میگه sales order customer ID many to one و تیبل کاستومر و کالم کاستومرز آیدی، یعنی تیبل کاستومرز تیبل اولم و تیبل دومم با کاستومر آیدی با همدیگه در ارتباطن. درسته؟ کراس فیلتر دایرکشنش هم به صورت سینگل هست. خب بریم توی ویژوالیزیشن یه بررسی خیلی ساده انجام بدیم. من میام چیکار میکنم؟ بچه ما قرار نیست که همه اطلاعات رو از همه جدول رو بیاریم کنار هم دیگه قرار بدیم. مبنا کنی یه دید اشتباهه. ما جداول رو با همدیگه ارتباط میدیم که رو همدیگه تأثیر بذارن. حالا ممکنه که ما فیلتر استفاده بکنیم، ممکنه ویژوال‌های مختلفی از مثلا 5 تا جدولم استفاده بکنم که بتونن رو همدیگه تأثیر بذارن. خب من از جدول کاستومرزم میام میگم یه کاستومر آیدی دارم، یه نیم دارم، یه لاست نیم. اوکی، بیایم حالتش هم که حالت
تیبل هست. درسته؟ کاستومر آیدی، نیم و لاست نیم. حالا توی سیلز هم میخوام میزان فروش ها رو ببینم. دقت بکنید میزان فروش هر نفر رو دقیقاً داره به من نمایش میده. پس من یک مدل داده‌ای فلت اسکیما رو پیاده سازی کردم. حالا من نیاز دارم جداول بیشتری رو هم اضافه بکنم. درست شد؟ خب من سیلز رو میکشم کنار، کاستومرز رو میذارم وسط. پس من اینجا یک ایمیل آدرس دارم میارم، یک پراوینس دارم میارم و یه دونه هم خود سیتی رو میارم. درست شد؟ سیتی و پراوینس رو هم پایین قرار میدم. اوکی، تا اینجا موضوع. من هنوز ارتباطات رو ایجاد نکردم. پس میرم توی منیج ریلیشنشیپ. الان میخوایم بریم استار اسکیما رو با هم دیگه ببینیم، حالت ستاره‌ای. پس میام اینجا نیو ریلیشنشیپ، میگم چی؟ جدول اولم کاستومر، جدول دومم میرم مثلا پراوینس رو ببینم. سیتی کد داره، استیتس پراوینس داره. خب ارتباطی بین این دوتا وجود نداره. پس میام رو چی؟ رو سیتی. سیتی خودش کاستومر آیدی رو گرفت 1 to 1. بسیار عالی. حالتش هم حالت دو طرف است. چون 1 to 1 خودش به صورت اتوماتیک رو حالت باوس هست. دو طرفه هم فیلتر از این ور اعمال میشه، هم فیلتر از اون ور اعمال میشه، هم جدول اول هم جدول دوم. میریم یک ارتباط دیگر رو ایجاد میکنیم. میگم کاستومر و اینجا میام از ایمیل آدرس استفاده میکنم. نگاه کنید دوباره 1 to 1. اوکی، نگاه کنید ارتباط ما الان شکل گرفت، ولی پراوینس من ارتباطی با جدول کاستومرز من نداره هنوز. چرا؟ چون کلید ارتباطی نیست بینشون. الان این مدل حالت مدل استار هست. با همدیگه بریم جلوتر، بریم تو بخش ویژوالیزیشن ببینیم چجوری اینا رو همدیگه تاثیر میذارن. من میام اینجا و بزرگش میکنم. میام یه جدول دیگه قرار میدم، میگم چی؟ ایمیل، کاستومر آیدی و ایمیل. درست شد؟ این دوتا رو برای من نگه دار. تا اینجا موضوع درست. پس من یه جدول بالا دارم که کاستومرز، به محضی که بچه روی ویژوالیزیشنش کلیک میکنید و سلکت میشه، حالت سلکت میگیره، بهتون میگه از کدوم جدوله دارید استفاده میکنید که این ویژوالیزیشن رو ساختید. خب حالا میام یک جدول دیگه هم قرار میدم، میگم چی؟ یک سیتی من باید داشته باشم، سیتی کد و کاستومر آیدی. میگم یک سیتی دارم و یه کاستومر آیدی. اوکی، میتونم کاستومر آیدی هم نذارم، حالا کاستومر آیدی رو ما بعداً جاشو مشخص میکنیم، میگیم که بعدا میام کاستومر آیدی هم بندم. حالا دقت کنید چه اتفاقی میفته. من از بالا میگم بیا عباس رو برای من فیلتر کن. میگه به محضی که کلیک میکنید نگاه کنید، میگه توی فارس بوده و اینم ایمیل آدرسش. درسته؟ برعکس چی؟ این اتفاق میفته مثلا گیلان رو بزنم، میگه فقط گیلان یه دونه داری، اونم برای میسمه. قم چی؟ همینجوری دارید میبینید امیر هنرمند برای قم بوده که اینم ایمیل آدرسشه. پس من الان اومدم یه ارتباطی بین جداولم ایجاد کردم به صورت استار اسکیما که میتونم فیلترها رو اعمال بکنم بین جداولمون. دقت بکنید. خب حالا یک جدول دیگه هم دارم که اینجاست، پراوینسه. میخوام ببینم تو کدوم شهره. ارتباط بین سیتی و پراوینس توی سیتی کد هست. از اینجای موضوع ارتباط ما وقتی من بیام این سیتی و پراوینس رو با هم دیگه ارتباط بدم، مدل داده‌ایمون میشه اسنوفلگ اسکیما. بریم ما هم دیگه موضوع رو ببینیم. من میام اینجا از گزینه منیج ریلیشن و دوباره بهش میگم، اینجا میگم سیتی، اینجا میگم پراوینس. درست شد؟ خودش سیتی کد رو شناخت و برای من داره نشون میده. خب برای 707 آیدی 707 من زیر مجموعه داره. اوکی، منی تو 1. اینم کلوز میکنم. میام اینجا یک جدول دیگه هم من قرار میدم، میگم که توی سیتی رو بگیر، توی پراوینس نیم. حل.
پراوینس نیم میام میذارمش دقیقا بغلش. حالا دقت بکنید اینجا رو، داستان یه ذره جذاب میشه. کد 207 رو من باید پیدا بکنم. 207 مازندرانه. وقتی روش کلیک میکنم نگاه کن، میگه حوری روحی برای با ایمیل آدرس این توی مازندران و زیر مجموعش میاد کل شهرهای مازندران رو به من نمایش میده. خب این گزینه خیلی گزینه جذابیه دیگه، توی گزارش‌ها خیلی میتونه بهمون کمک کنه و خیلی میتونیم دیده عمیق‌تر بگیریم. پس مدل داده‌ای ما 3 تا مدل داده‌ای داریم: فلت اسکیما، استار اسکیما و اسنوفلک اسکیما، که این 3 تا خیلی میتونن به ما کمک کنن. البته بخش کاردینالیتی و بخش کراس فیلتر دایرکشن رو فراموش نکنه، گزینه‌های فوق‌العاده مهمی هستند. از بخش make relationship active همیشه پاور بی آی یک مسیر و یک فیلد پرایمری کی جداول رو میگیره و ارتباط اکتیو رو ایجاد میکنه که همیشه از اون اکتیو استفاده میکنه. اما شما دی اکتیو هم میتونید استفاده بکنید که برای فرمول ها و با فانکشن یوز ریلیشن میتونید فعالش بکنید، خروجی رو بگیرید و نمایش بدید. فقط برای اون فرمول یک بار میاد این دی اکتیو رو اکتیو میکنه، استفاده میکنه و دوباره برمیگرده به حالت قبل خودش. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم. لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکن.